آقا یه جا گفته برای ظهورم دعا کنید. به حق زینب قسم تشنت آب میخوری نوش جان. بشنو یه حرف از خود آقا نه من. آقا میگه کسی منو نمیخواد حتی به اندازه آب خوردن. من نمیخوام بگم خدا نکرده فقط دست روی دستمون گذاشتیم. میخوام بگم آقا برای ظهورش دعا میخواد. همتشو نداشتیم. بهترین جای جبران گذشته تو پیاده روی اربعینه. محاله کسی چشم دل وا کنه اونجا امام زمانش رو نبینه. وقتی که از نجف میری کربلا تو راه هر 1 کیلومتر یه ستونه. به هر ستون که مرسی دعا کن خدا فرجمونو برسونه. بمیرم آقا تو چقدر غریبی، هر جا رسیدیم تو رو خرج کردیم. حلالمون کن که آینه